در زمانهای گذشته پادشاهی بود که دلش میخواست همیشه لباسهای زیبا بپوشد. خیاطهای مخصوص شاه هر روز یک لباس تازه برای او میدوختند. روزی رسید که خیاطهای او دیگر نتوانستند لباسی با شکل تازه برایش آماده کنند. پادشاه خودخواه عصبانی شد و فریاد زد: من قبلا این لباس را پوشیدم، مگر نمی‌دانید که من هیچ وقت یک لباس را دوبار نمی پوشم؟ خدمتکار شاه خبر مهمی را در همه جای آن سرزمین پخش کرد. هر کس بتواند یک دست لباس جدید برای پادشاه بدوزد جایزه بزرگی خواهد گرفت. تمام خیاط‌های آن سرزمین به جنب و جوش افتادند. آنها سعی کردند که لباس تازه‌ای برای شاه بدوزند، اما هیچ لباسی شاه را راضی نکرد. روزی دو مرد حقه‌باز به قصر پادشاه آمدند و گفتند: پادشاه بزرگ، ما از راه بسیار دوری به اینجا آمده ایم تا برای شما یک لباس جدید بدوزیم و شما را راضی نگه داریم. این لباس از پارچه مخصوص درست شده است که تار و پودان از طلا و نقره است و فقط افراد حلال زاده و عاقل می توانند آن را ببینند. پادشاه گفت: چه جالب، اینطور می توانم بفهمم که کدام یکی از وزرایم عاقل و کدام یک نادانند. بسیار خوب، فوراً شروع به دوختن کنید. پس از آن هم پول فراوانی به آنها داد. آن دو نفر پولها را مخفی کردند و پس از آن وانمود کردند که در حال دوخت لباس هستند. پادشاه برای اینکه بداند که کار خیاط‌ها تا کجا پیش رفته، به یکی از وزرای قابل اعتمادش دستور داد که نزد آنها برود و اوضاع را بررسی کند. وزیر به اتاق رفت. او با دست‌های خالی از پارچه بسیار متعجب شد. هر چقدر که نگاه کرد چیزی ندید. وزیر که مرد با تجربه‌ای بود با خودش فکر کرد اتفاق بدی افتاده. اکنون اگر من به نزد پادشاه بروم و راستش را بگویم، پادشاه گمان می کند که فرد نادانی هستم. برای همین وزیر نزد پادشاه رفت و به او گفت: تا به حال پارچه‌ای به این زیبایی ندیده بودم. جناب پادشاه، من مطمئن هستم که شما از آن خوشتان می آید. پادشاه از شنیدن این حرف بسیار خوشحال شد و به خیاط‌ها پول بیشتری داد. چند روز بعد پادشاه خواست پارچه را ببیند، اما با خودش گفت: اگر نتوانم آن را ببینم آبرویم می رود. این بود که یکی دیگر از وزرایش را نزد خیاط‌ها فرستاد. پادشاه خیال می کرد که این وزیر از همه وزرا باهوشتر است، اما آن هم نتوانست پارچه را ببیند. این وزیر هم ترسید و برای همین به پادشاه گفت: واقعاً که پارچه بسیار زیبایی بود. پادشاه خوشحال شد. با خودش فکر کرد حالا دیگر جای نگرانی نیست و من هم می توانم پارچه‌ای که آنها دیدند را ببینم. روزی پادشاه در نهایت تصمیم گرفت که به اتاق خیاط‌ها برود و لباس را ببیند. او به اتاق خیاط‌ها وارد شد، اما در دست آنها هیچ چیزی ندید. با خودش فکر کرد: یعنی چه؟ چرا من نمیتوانم پارچه را ببینم؟ یعنی من نادان هستم؟ اما من نباید چیزی بگویم. بنابراین پادشاه به خیاط‌ها گفت که از پارچه بسیار خوشش آمده. آنها هم به کارشان ادامه دادند. خیلی زود
کار دوخت تمام شد. آنها گفتند پادشاه عزیز با دقت به این لباس نگاه کنید. وقتی که مردم شما را با این لباس ببینند متعجب می شوند. آنها حتما از شما تعریف می کنند. خیاط‌ها به پادشاه کمک کردند که لباسهایش را در بیاورد و لباس جدیدش را بپوشد. سپس دو وزیرش را صدا کرد و از آنها پرسید آیا از لباس جدید من خوشتان می آید؟ آنها جواب دادند البته، چه لباس زیبایی، برازنده شماست. دیگر در همه جای آن سرزمین حرف از لباس جدید پادشاه بود. روزی رسید که نزدیکان شاه یک نمایش رژه ترتیب داده بودند. شاه در حالی که مثل سربازها پا می‌کوبید و رژه می‌رفت با صدای بلند گفت فقط انسان‌های دانا می‌توانند لباس جدید مرا ببینند. مردم فریاد زدند همینطور است، لباس تازه پادشاه بسیار دیدنی است. شاه وقتی که صدای تشویق مردم را شنید خوشش آمد. ناگهان صدای پسرکی از جمعیت بلند شد که با خنده می گفت نگاه کنید، پادشاه برهنه است. شما با این بدن برهنه حتما سرما می خورید. پادشاه بسیار ناراحت و عصبانی شد و گفت چه پسر بچه گستاخی. پسرک دوباره گفت ای پادشاه بزرگ، من شما را بسیار دوست می دارم و برای من با ارزش هستید، ولی شما اکنون هیچ لباسی به تن ندارید و بدن شما برهنه است. کسانی که برای شما لباس دوختند حتما انسانهای خیانتکاری بودند. پادشاه که دیگر فهمیده بود که فریب خورده است و او را فریب دادند، دست پسر بچه را گرفت و با خود به قصر برد و از او با هدایای فراوان تقدیر کرد. اما این را هم فهمید که همیشه کسانی که ما را ستایش می کنند راستگو نیستند.